روستای قازانبیگ در فاصله 250 کیلومتری شهر مشهد مقدس و 35 کیلومتری شهر دریگز در بخش لطف‌آباد شهرستان دریگز واقع شده است. روستای قازانبیگ دارای 160 خانوار و 555 نفر جمعیت می باشد. شغل مردم روستای قازانبیگ اکثرا کشاورزی و دامداری می باشد و جدیدن به شغل پرورش ماهی آبزیان نیز روی آوردند. قبلا این زمینی که ملاحظه میکنیم گندم و جو کشتی میکردیم و گوجه فرنگی. بعد چند مدتی که به گندم جو دیدیم مرغوب به صرفه نیست و با تعدادی از دوستان، آشنایان و جهاد کشاورزی مشورت کردیم بخاطر دلیل که آب فراوانی که اینجا داشت، به فکر افتادیم که اینجا یک مزرعه شیلات راه اندازی کنیم. تحصیلات گرفتیم و اینجا را راه اندازی کردیم. تقریبا 3 سال است که ما در اینجا بهره برداری میکنیم. و سال اولیم که شروع کردیم ما نقشه‌ای که به ما دادن، نقشه 8 ضلعی ما دادن، نقشه جالبی خیلی خوبی هم هست. مایه دیرزاردیم شوری همه بچه مایه؟ خوبه نونا بابا، الحمدلله تلفات نداشتیم، خوبه. دیروزم که آوردیم نزدیک غروب نمک زدیم، امروز صبح هم نمک زدیم، بعد از اون بنزال باید بزنیم که آماده بشه انشالله برای غذا دادن. بعد اینه دیگه مایه سر بسکرانی اینا دیگه که در روز 36 کیلو غذا دارن خوبه، حال عمومیش خوبه الحمدلله، مشکلی نداره. دیگه فقط با این مایه سرگرم میره یک نمک بدیم همین روزا. ما ساعت 7 صبح و 11 صبح و 3 بعد از ظهر و 5 بعد از ظهر روزی 4 وعده غذا بگیریم، غذا میدیم بینا. حالا وقت غذا شونه دیگه؟ بله وقت غذا شونه. پس در دار بریم شلاک دوره اولی که ما مایه ریختیم حدود 6000 تا قطعه مایه ریختیم، چون سالای اولی که هنوز خوب به قول معروف وارد خوب نبودیم، یک سری مشکلات خوردیم، تلفات خوردیم و تقریبا رو به برشکستگی رفتیم و با وامی که مبلغ 100 میلیون تومان تونستیم دوباره باز به چرخه تولید برگردیم و همکنون هم که ملاحظه میکنید تولید تقریبا خوب است، بچه ها همه راضی هستن. از سال اول 5000 قطعه مایه ما اینجا ریختیم، از سال دوم 10000 تا ریختیم، در کل بهره برداری ما 30 تن در ساله، ولی خب 30 تن برداشت نمی کنیم به دلایلی که ما خیلی مشکلاتی که داریم نمی کنیم برداشت کنیم. و سال سوم هم تقریبا در سال 15 تن برداشت ماهی داریم ما. ما یعنی قزلالای سردابی حدود 8 ماه 9 ماه تا 10 ماه دوره برداشتش طول میکشه و الان که این استخری ملازمه که ماهی های تقریبا 100 گرمی داریم، این 4 تا
مایه 780 گرمی است و اون سخت اولی که مایه 12 گرمی می‌ریزیم. ماهی از 5 گرم تا 10 گرم می‌ریزیم و 1 کیلو 1 کیلو نیم برداشت می‌کنیم و حدودا 10 ماه تا 11 ماه دوره برداشتش طول می‌کشه و ماهی قزلالای فرانسوی می‌ریزیم که ماهی خوبی هم است و راضی هستیم از نحوه تولید و رشدش. و توصیه‌ای که دارم به جوانان روستا که میگن شغل نیست، کار نیست، کار هست، شغل هست، همه چیزم هست، فقط یک همت بالا میخواد و اراده قوی و هیچ کاری بدون سختی نیست، زحمت نیست، باز زحمت کشید، کار کرد، تلاش کرد و خداوند انشاءالله در باقی راه به ما کمک خواهد کرد. روستای قازانبک در بخش کشاورزی دارای 1000 هکتار زمین دیمزار و 100 هکتار زمین آبیزار و حدود 30 هکتار باغات می باشد. در بس باغات مردم بیشتر درخت گردو، درخت سیب، زردالو و هلو کشت می کنند و در بخش آبیزار مردم بیشتر به کشت گندم، گوجه فرنگی و سیفیجات روی آوردند و در بس دیمزار مردم بیشتر گندم و برای سالهای آیش کنجد کش می کنند. قدیما اینجا تقریبا پنبه کشت میکردن. پنبه هم به خاطر که بازارش کساد شد دیگه مشتری نداشت. دلالا میمادن پنبه را تو سری میزدن. بعد برای کشاورز صرف نمیکرد. بعد بیشتر الان رو آوردن به باغات میوه. مثلا مثل گلابی، سیب، بهی، انواع گرجه سب، زردالو اینا کشت میکنن. آبیاری هم اینجا مدار تقریبا هر 18 روز هر 14 روز مدار آب میرسن، نوبت آبیاری باغات میشه. از برج اسفند ماه آبیاری را شروع میکنن، یک ماه به برج اسفند مانده آبیاری را شروع میکنن تا بهار. بهار که اولین برج یک اول فروردین آبیاری را شروع میکنن، هر 18 روز آبیاری میکنن تا میزان، تا برج هفت آبیاری میکنن. برج هفت میوه آماده بازار میشه، بعد میوه ها را میچینن آماده بازار میکنن. این باقی که مشاهده میکنید 7-8 سال پیش اینجا گندم میکاشتیم، جو میکاشتیم، عرض به حضور شما هندوانه شرکتی میکاشتیم. بعد به علت گران بودن مزد کارگر تغییر دادیم کشتمونو، آمدیم بررسی‌های لازم رو انجام دادیم، مشاوره گرفتیم از کارشناسای جهاد، بعد اینجا آوردیم درخت گلابی کاشتیم، عرض شد به حضور شما درخت سیب کاشتیم، درخت هلو کاشتیم، زردالو کاشتیم، گیلاس کاشتیم. اینا تو این آب هوا تو این روستای قازانبک این درختایی که ذکر کردیم اینجا با صرفه است، کار کمتری میبره. مثلا این باغ رو 24 ساعت آدم سنپاشی میکنه، بعد به هر حال کاراشو انجام میده، انشالله باز اینا بارور بشن، میوهاشون رو بشینیم. به همین دلیل چون نتونستیم، در توان ما نبود که گندم و جو و هندونه بکاریم، اینا درخت کاشتیم و الحمدلله خوبه، وضعیت درخت اینجا خوبه. زمان برداشتم از داخل همین روستا کارگر میگیریم، میایم میوهاشو میچینیم، میفرستیم شهرستان داخل درگز، میفرستیم برن سردخونه. خوبه الحمدلله. خب ما ببینیم که پیوند برای ما بزن چجوریه؟ چجوری باید پیوند بزنیم؟ پیوند؟ این پیوند تقریبا ماشوره ای میگن. این شاخر از اینجا قطع میکنیم باید این قسمتی که رشد میکنه از اینجا باید با چاقو در بیاریم به این شکل. این پیوند باید در حد یک سانت باشه، بزرگتر داشته باشه مشکل پیدا میکنن نمیگیره، در حد یک سانت باشه. باید طول در بیاری پوست زخمی نشه یا پاره نشه پوست. خب اینم بی زحمت بگیر. بعد این پوستش تقریبا باید
یه خورده لخت کنی که این جا بشه تو این چوب. اینم از قسمت بالا رد میکنی تو این چوب. اینه باید از بالا همینطور توی چوب رد کنی تا جایی که سفت بشه. این باید نچرخه، این حالتی نباشه. این زمانی که کیپ شد، محکم شد، دیگه این استانداردش کامله تقریبا. خب بعد باید دورشو ببندی یا نه همینجوری؟ نه، این نمیخواد دیگه. این زمان خودش کیپ میشه دیگه هوای داخل این پیوند نمیره، چون ها از دور کلا بسته دیگه. بله، از دور بسته، کلا هوا روش گرفته دیگه. اون پیوندایی که با نخ اینا میبندن به خاطری که هوا رو داره. اینجا پشتش بازه اونا که بله، اون پیوندا پیوند شکمیه تقریبا. اون چوغورا بی زحمت بده شکمی به این شکل زده میشه. بعد این پوست این برون بر بده که تا باز بشه، برای پیوند آماده بشه. این شاخه را یک کم باید خم کنیم که پوست از هم جدا بشه. بهترین زمان پیوند چیه آقا اسماعیل؟ بهترین پیوند این پیوند چه برجیه؟ برج پیوند لوله یا پیوند شکمی تقریبا برج 4. برج 4. بله، تقریبا برج 4 بهترین موقع شد. بعضیا میگن 10 روز از برج 4 رد بشه. بعضیا همون خرداد رد، 10 روز 20 روز به برج 4 مانده این پیوند داره میزنه، بهترین موقع شونه. اینم باید این پوست از این چوب جدا کنی. این خدمت شما. این پیوند شکمی میگن. این پوست که جدا میکنی باید داخل این پوست بره دیگه. این آها، این پیوند شکمی میگن. بعدش هم این پایین و بالاش باید با پارچه با نخ ببندیم که تا هوا نره. پلاستیک فریزر ببندی بهتره؟ با پلاستیک هم میشه. این باید بسته بشه که هوا داخل پوست نره. وقتی که هوا مره این پوست خشک میشه، پیوند نمیگیره. باید کلن بپیچی محکم کنی تا هوای داخل این پوست نره که خشک بشه. بعد روی این جواله باید باز باشه. بله، این قسمت که از اینجا جواله بزنه بیاد. بله، این قسمت پایین و بالاش هم بندی، این قسمت پوند جای جواله باز باشه که به خاطر رشد کنه. خب بعد اینکه رشد کرد مثلا 5 سانتی یا 10 سانتی اومد بالا، با چیکار کنیم؟ باید اینو بزنیم یا باشه این؟ بله، این که تقریبا 5 سانتی 10 سانتی رشد کرد، این پارچه‌هاش رو باز می‌کنی، اینم از اینجا حذف می‌کنی. این دیگه کلا حذف میشه، پیوند آماده رشد. دیگه آماده رشد درست. بله، رشد می‌کنه دیگه. این میشه یک درخت خودش. پیوند به خاطر اصلاح نجات، به خاطر واردهی بیشتر، مثلا درختایی که میوه‌اش ریز و مرغوبیت نداره، اینا رو از میوه‌های خوب، درختایی که مثلا حاصلش بهتره، در از لحاظ تناج مثلا میوه بیشتری میدن، به اون خاطر پیوند میکنند. بعدش هم از مسئولین درخواست داریم که یک آموزش به خاطر کشاورزی بذارن. مثلا باغات ما همه دچار خسارت و دچار آفات میشه. دامای اینجا تلف میشه به خاطر بی‌اطلاعی مردم. یک شبکه کشاورزی از صدا و سیما درخواست داریم، یک شبکه کشاورزی، یک شبکه دامداری، یعنی تو کشور واجب است. قدیم رسم اینجا بود، مثلا امروز میام ده نفر جمع شد میمدون برای تو، باز فردا برای او یکی دیگه. این وسیله و دستگاه و ترکتور و یه حرفا نبود دیگه، همش با هم دیگر کمک هم دیگر بودیم. مثلا یک نفر ضعیف بود، ما رفتیم مخصوص برای او، از خود ما بذر مبردیم برای او، یک به رسم خود ما بلگ مکاشتیم، گندم مکاشتیم، با دست درو میکنیم، با این چرخای چوبی قدیم مکوبیدیم، با دست باد میکردیم، با یه حیوانات از بیابون میآوردیم خانه تو انبار. اما حالا فرق کرده دیگه، زمانهای قدیم خیلی مشقت زیاد بود. ما قدیم همین زمین ها را با گاب شخم میزدیم، صبح میامدیم تا شب با گاب شخم میزدیم.
یونجش امسال خوب شده بابا؟ تا جای کروم دادیم که خوبه. خب. تا جای کروم ندادیم ضعیفه دیگه. اینا روش کروم بدیم، کوت بدیم. دیگه بخور اگه از من که. حالا تا درو کردی اصلا. اینا روش. کوت مول شما رسد بده که. کوت بدیم دیگه. زود سریع رشد کنه. تجبیه کنیم. در مزیم این اراغت هم خیلی کند شده. معمولا یونجا را قبل سال کهنه میکارن چون بهتر میشه از اینکه قدیمی ها دارن میگن بابام اینا پدر بزرگامون میگن یونجا سال کهنه بکاری بهتر میشه بعد 15 روز یک ماه بعد از با قلم با دست درو میکردن مثلا یک هکتار شاید مثلا 20 تا کارگر مبرتا درو کنه ولی الان با این دستگاه جدید که اومده به یک روز یا نهایتا دو روز درو میکنی اون درو میکنن بعد بعضی هستن بیده میکنن بعضی هم که یون بنچه میکنن برای لوفه دام برای زمستون و بهار و زمستون و اینا یه گلوفه خیلی خوبیه برای دام برای گوسفند گاو بره بخصوص خیلی گلوفه خوبیه درو میکنم برای گوسفند مسفند خیلی خوبه گلوفه خوبیه بابا بله من با دستگاه درو میکنم بقیشه خیلی خوب درو کنی که برو تو خسته شدی برو دیگه من خودم با دستگاه درو میکنم خیلی بده ها نه برو تو این اوراقم کنده اذیت میشه دست درد نبینه برو برو مادیه همین اونچه را با دست درو میکردیم، کود میکردیم دو نفر با این مانگال های قدیم و روسی میهیم و اونا درو میکرد، دو نفر دیگه پشتر اینا را بیده میکردن بیده میکردن، میموردیم قلعه یا اصلا اونه اونچه نداشت میرفتن دیمرزار بیابون از اونجا علف میزدن، بیده میکردن از سه نفر، چهار نفر با کمک هم دیگر میرفتن یا این روز برای تو می آمدیم، فردا برای ما، پس فردا برای دوست دیگر همینجور با کمک هم دیگر می رفتیم همه کارا را یک نفری کار پیش نمی رفت که یا بیده یک نفری نمی شد، باید دو نفر باشید اینا را بیده می کردیم فقط مخصوص برای زمستون گوسفندا، برای گاو اینا را موبردیم خانه خشک می کردیم، بیابون موبردیم خانه خشک می کردیم برای گاوا، برای گوسفند روستای قازانبیگ کلا شغل کشاورزی دارن و دامداری و دامپروری دارن که بیشترشون تقریبا 60-70 درصدشون مشغولن به گوسفندداری و دامداری گوسفندایی که میبینین ما 4-5 تا خونه هن با هم قاطی کردن آوردن دیگه یک دونه چوپون میگیرن مرن بیابون این به طور چرخشی هی دور میزنه هر مثلا 10 تا گوسفند یک نفر موظفه که بره جای گوسفند این هی دور میزنه طرف که 30 تا داره با 3 شب بره طرف 40 تا داره با 4 شب بره این همجوری دور میزنه دیگه با هم در تعامل دیگه هر مشکلی برای این پیش اومد اون میره اگه برای اون پیش اومد این یکی میره دیگه اینا مشکل هم رو کلا برتر مشکل هم دیگه رو مشکل خودشون میدونن این مشکل رو کلا با هم دیگه مرتفع میکنن حل میکنن از برج 12 آخرای 12 که بارندگی زیاد میشه گوسفند کلا میره بیابون دیگه در میاره گوسفند میره بیابون با یک دونه چوپون و به قول بنده خدا با سگ و خلیک و خرش دیگه میره بیابون تا برج 7-8 کلا گوسفند بیابون میچره برش هم بیابونه خودش هم بیابونه فقط آذوقه چوپون ما میرسونیم بهشون بعد برج 7-8 بستگی به فصل سرما داره که کی این سرما بیاد وقت دیگه بارندگی سرد شد هوا سرد شد گوسفند بیرون سرما خورد اینو دامدار احساس کرد دیگه
دامو میاره به خونه. وقتی آورد به خونه دیگه شروع میکنه به آزوغه دادن. اونجا فقط روز میاد خونه، روز میاد میره بیابون، شبا میاد خونه. چون هم سرما هست هم جونورای بیابون نمیذارن که گله بیابون باشه. اگه شب زمستون گله تو بیابون باشه، گرگای درنده اونو تیکه تیکش میکنن، نمیذارن. برای همین کلا میان شبا خونه بسپندو. ماشاءالله ماشاءالله. این بر گوسفندا که برج 12 و 1 بره پی میکنن میرن. یک مدتی گذشت، بعد 20 روز 25 روز هم بره چریدن یاد گرفت، بعد میارن بره ها رو جدا میکنن. نه اینکه بیارن خونه، کلا تو یک بیابون یا تو یک جای نزدیک روستا یا نزدیک چیز بره ها رو جدا میکنن، بره ها رو نگه میدارن. گوسفند یک وعده میره بیابون میچره، برمیگرده، بعد یک سینه‌شو میدوشن، یک سینه‌شو میذارن برای بره. برهایی که بزرگ باشن دو تا سینه‌شو میدوشن صاف گوسفندو میدوشن. ولی گوسفندایی که براش هنوز کوچیک احتیاج به شیر مادر داره، مجبورن باید به قول بنده خدا یک سینه رو بهش شیر بدن. بعد شیر گوسفندا رو که کلا میدوشن و چیز میکنن، میارن با هم، چون کمه. مثلا طرف 20 تا 30 تا گوسفند داره، خب شیرش در حد 7 10 کیلویه. اینو کرا نمیکنه که یک نفری چیز کنه. اینو با هم دیگه روزی مثلا میدن به یک نفر، یا روزی میدن به دو نفر. شیر رو کل شیر رو ختم میکنن با یک واحد اندازه‌گیری خودشون دارن که خودشون میدونن. اینا ختم میکنن قشنگ، میریزن یک جا، تحویل به یک نفر میدن و اون میبره. با اون مثلا 50 کیلو 60 کیلو 100 کیلو شیر جمع میشه، اون استفاده میکنه. باز دوباره فردا میدوشه گوسفندای خودش رو، باز میدن به یکی دیگه. این همینجوری میچرخه، همینجوری میچرخه تا زمانی که دیگه اینا همشون مثلا از اون شیر اون به نسبت تعدادی که گوسفند دارن، از شیر و چیز ماسه این گوسفند استفاده کنن. خب کلا توی فصل بهار گوسفند رو بره‌پی میکنیم که با بره بره بیابون دیگه. بره‌شو خونه نگه نمیداریم دیگه، بیابون همینجوری گوسفند میچره و همونجا هم شیر میشه. و به قول بنده خدا بره هم از شیر مادرش تغذیه میکنه، هم از گیاه و از علف و اینا میچره، خودشو سیر میکنه. خدا نگهدار. خوب هستی؟ سلامتی؟ سلامت باشی. سلامت باشی. سلامت باشی. شما میکنی با این زحمت ها؟ زنده باشی. حال شما خوبه؟ خوب هستی؟ سلامتی؟ سلامتی. خدا آمد بده انشاءالله. خدا نگهدار. زنده باشی. تشکر. زنگ زده بودی بیام گوسفندا رو بتراشی. جان ها. آمدیم در خدمتی خلاصه. زنده باشی. برم پس. الان بچه هم زیر رای هم. بقیه هم میان. کم کم پس برم بتراشیم تا موقعی هم میان. انشاءالله. از موقعی که برای پی کردیم گوسفند زرار شده. بهتر شده. مشه خوب بتراشیم دیگه راحت. خیلی خوب. الهی به امید کن. پس یک یا علی بگیم که برو شروع کنیم. یا علی. خب از کجا شروع کنیم؟ همینجا بندازیم. بیترشون یک درست کنیم. خب بگیر از هر کدوم بیتره. خب همین. یک جای هموار بیاریم ها. خب همینجا. بختم بده. یا علی راهی بومی تو. بسم الله الرحمن. چون پشم گوسفند از پارسال روی گوسفند هست دیگه، هوا هم که گرم شه فصل بهار، مجبوریم گوسفند رو چی قشنگ بتراشیم، صاف بتراشیم که این هم بارون بهش بخوره، هم گوسفند رشد کنه، هم بالاخره دیگه تو طبیعت گوسفند خیلی تاثیر میذاره که خوب میشه گوسفند. اما من میگم بیابون کم نمانه. نه جانم نمان. الان گرگی چیزی جنوری نه نیست. الان خدا را شکر قبلا نبود، الان نیست. خدا را شد. بارونای اخیر خیلی خوب شد. من میگم خوب شد. خدا رحم که داری من باز بارد. این مشکلی که نیست. نه سگمگا خوب بیان گره. بیان ها جا گره خوب بیان. خیلی خرمه مشکلی که نداره. چرا بابا همه چیز هست. همه تکمیل همه شد.
گوسفند و گوسفندداری کلا گله داری، شغل به قول بنده خدا انبیا بوده، از قدیم پیامبرای ما هم چوپون بودن و گله می‌رفتن. ولی اینکه چجوری باید نگه داریم، چجوری از این حیوان زبون بسته ما نگهداری بکنیم و چجوری راحت‌تر اینا، اینو باید اولا که قدیم ما کلا گله دیگر هر صبح رفته بیابون و شب هم برمیگشته. ما اینا کلا زمستون شب صبح مرا شب برمیگرده، تابستون و بهارم کلا برپی میکنیم، شب هم از بیابون دیگه همونجا هم مچره و هم فقط ما آذوقه به حساب چوپون و سگا رو میبریم میرسونیم بهشون. جدیدن الان گوسفندا رو کلا میارن تو خونه، تو به قول بنده خدا به قول خودشون میگن سنتی کردیم ما گوسفندا، میگن بازدهی بالا داره، نمیدونم بهتره برای گوسفندم، بهتره برای دامدارم بهتره. حالا بعضی جاها انجام دادن، نتیجه هم گرفتن، ولی اینجا هنوز زیاد این توسعه پیدا نکرده، هنوز رواج پیدا نکرده که ما دامداری رو سنتیش بکنیم به طور کامل. اولا دارواشو نمیدونیم باید چی بزنیم، باید چیکار بکنیم، آذوقهشو چجوری بدیم. خب این همش به مشکل بخوریم، آذوقه رو میدیم به گوسفند بدون هیچ بازدهی، بدون، فقط کلا میشه ضرر برای ما. ما الان تقریبا 70 80 درصد کارمون رو همونجور که قدیم پدران ما انجام میدادن همینجوری داریم انجام میدیم. گوسفند مرا بیابون، ما هم دیگه دنبالش داریم میریم همینجوری. خدا اگر بارون چیزی بفرسته برای ما، بارون رحمت شو که خب ما خوشحالیم، بارون هم بیاد گوسفند هم قشنگ سیر میشه، اون نتیجه که ما میخواییم رو برای ما داره. ما رسم داریم که بزرگای با دور هم جمع میشن، مثلا 10 نفر 5 نفر با هم گوسفندا رو کر میکنن. حالا یک نهاری برای هم دیگه درست میکنن، یا مثلا فطیر مسکه درست کنن، یا بره بکوشن، اون نهار رو با هم میخورن، گوسفندا رو با هم کر میکنن. بعد ما خانوما که میاریم، یا برای عروس داماد یا برای خودمون، دور هم جمع میشیم 10 نفر 5 نفر، اونا میز میکنیم، قشنگ تکون میدیم. بعد شب تو آب نمک مخابونیم ترتمیز، صبح با تایت با چوب مکوبیم اونارا. باز که با چوب کوبیدیم صبح قشنگ تمیز رو آب میکشیم میذاریم کنار، باز تکون میدیم، آشغالاش میریزه، تمیز باز از دوباره میشوریم. بعد اونو خشک میکنیم، بعد که خشک کردیم یعنی نیمتره، چوب میزنیم تمیز میکنیم، مندازیم روبان خوب تمیز میکنیم. بعد اگه برای عروس داماد باشه که پشمای خوب دستچینه، مثلا سفید باید سیاه نباشه، برای عروس داماد درست میکنیم. اگه برای خودمون بود که فرق نمیکنه، هر مدل شد مثلا بالش درست میکنیم، پشمای خوب دستچینه لحاف درست میکنیم، بقیه را دوشک درست میکنیم، خوب های دستینش را بالش درست میکنیم. این پشما را میریشیم، بعد خورجین قالینی درست مینیم، قالین درست مینیم برای عروس داماد ها، جاجم درست مینیم، اینا همه اینا هستن برای آدم های روستایی، چون لازم میشه. لاف دوشک درست مینیم، بالش، متکا، اینا همه قالینیه دیگه، متکایی که میگم اونا قالینیه، با پشم گوسفنده. اینا رو میریشیم، بعد رنگ مینیم، بعد رنگ مبافن پشتی قالینی درست مینیم. بیشتر وقتا خودمون تنهایی میشوریم، بیشتر وقتا برای مجلس، برای عروسی باشه با هم دیگر هماهنگ میکنیم، با هم دیگر کار میکنیم که خوب بشه، خوب از آب و گل در بشه، تمیز بشه برای عروس داماد. زنم و پشما رو تیت کنیم چی درست کنیم؟ دوشک کنیم یا لحاف؟ هم دوشک درست کنیم، هم لحاف درست کنیم، هم پشما رو خوب بشه اول بچینیم لحاف درست کنیم، اینا دیگر هم دوشک درست میکنیم. نیمه ها رو نرمه رو میدیم تو بالش. سلامتی باشه، اینا دیگر هم بشوریم، باید سفیدهش از توش بچینیم. دیگه هم هست یا همه سمینه؟ دیگه هم هست، او سفیده رستش میچینم برای تمیز میکنم برای لحافت شفای عروس داماد. اونای دیگه هم بمانه تو خانه لازم میشه، بالش درست میکنم. ما از هم قدیم در قدیم که از قدیم برای ما این نسل مونده، از پدر مادرمون، از بزرگترامون عروس و داماد که داشته باشیم، پشمامون همه رسم رسومات ما یک دور هم جمع میشیم میشوریم، بعد با هم دیگه کارامون انجام میدیم از قدیم در قدیم.
لحاف تشک باید قدیمی باشه، مثلا مراسم میگیره مراسم های قدیمی بیشتر مثلا درست میکنیم، بخوایم جهاز عروس بدیم جهازمون باید بیشتر به رسم رسومات قدیم باشه. ما بیشتر رسم رسومات ما یک لحاف تشک من جهاز عروس بیشتر از پشم از خودمون از روستایی درست میکنیم، اونجوری نیست که اکثرا از روستا هشر بخریم، همه پشم لحاف تشک قالی بیشتر لوازم عروس و دومادمون از همین پشم، چون از قدیم برای ما رسم مونده اینا دوست داریم از همین پشم رسم رسومات قدیمی درست بکنیم.